السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخواهم قصه های پیغمبران را نقل کنم. پیش از این که قصه های پیغمبران را نقل کنم میخواستم شروع کنم پیش از همه، یعنی پیش از این که هیچ چیزی نبود، نه زمین و نه آسمان و نه یگان مخلوقی نبود، یعنی از شروعات دنیا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتیناک من لدنا ذکرا. ای پیامبر، این گونه از خبرهای آنچه گذشته است بر تو بازگویی میکنیم و به راستی ما از جانب خود به تو قرآن داده ایم. الله خالق همه و او بر هر چیزی تواناست. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. الله که آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دو است در 6 روز آفرید، سپس بر عرش قرار گرفت. او خداوند رحمان است، پس درباره او تعالی از پیامبر بپرس که آگاه است. در حدیث از ابی روزین روایت شده است، میگوید پرسیدم از رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال در کجا بود پیش از این که زمین و آسمان ها را خلق کند؟ پس رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود بود الله متعال در جای خالی که هیچ چیزی نیست، یعنی در یک جایی که خالی بود، هیچ مخلوق، هیچ چیزی نبود، بالاش هوا و پایونش هوا. بعد عرش خود را در آب خلق کرد. در حدیث دیگر روایت شده است از عباده ابن صامت رضی الله عنه که میگوید فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم اولین چیزی که الله متعال خلق کرد قلم بود و به قلم امر کرد که بنویس. قلم نویست همه اون چیزی که باید شود، یعنی قلم در لوح نویست و هر چیزی که باید شود نوشته شد و تقدیر کشیده شد. در حدیث دیگر در کتاب امام مسلم است از عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهما که میگوید شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نویست الله متعال تقدیر را پیش از این که زمین و آسمان ها را خلق کند به 50,000 سال پیش، یعنی پیش از این که این مخلوقات و زمین و آسمان را الله متعال بیافرد 50 سال پیش تقدیرات نوشته شده بود که آدمیزاد به زمین می فراید و یعنی زندگی میکنن، جنها زندگی میکنن و دیگران. اکثر علما میگویند الله متعال عرش را اول خلق کرد، بعد قلم را، بعد لوح را. اما خلق زمین و آسمان ها و مخلوقات را در کتاب امام احمد و امام مسلم میابیم. در حدیثی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت شده است میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم دست من را گرفت و فرمود الله متعال خاک را روز شنبه خلق کرد و کوه ها را روز یک شنبه خلق کرد و درخت ها را روز دوشنبه خلق کرد و میکروب را روز سه شنبه خلق کرد و نور را روز چهارشنبه خلق کرد، یعنی روشنایی را، و جنبندگان را یعنی مخلوقات را روز پنجشنبه خلق کرد. آدم علیه السلام را روز جمعه، یعنی روز جمعه بعد از عصر آدم علیه السلام را آفرید. اما آدم علیه السلام را در حال وقتی که زمین و آسمان ها را خلق کرد در حال نآفرید، یعنی کدام روز از همون روزهای جمعه آدم علیه السلام خلق شد.
الله متعال پیش از آدم علیه السلام ملائک را خلق یعنی آفریده بود. یعنی از نور ملائکه ها روزی چطوری گفتیم نور روزی چهارشنبه آفریده شده است و از همین نور ملائک را الله متعال خلق کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید ملائک را الله متعال از نور خلق کرد و جن را از آتش و آدم را از خاک. یعنی ابلیس شیطان از نسل جن است، این هم از نسل جن است و از آتش آفریده شده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الا ابلیس کان من الجن، مگر ابلیس از جن بود. در دیگر آیت الله متعال میفرماید خلقتنی من نار، یعنی شیطان میگوید من را ای پروردگار از آتش خلق کردی. ابن عمر روایت کرده است میگوید جن پیش از آدم به 2000 سال پیش آفریده شده بود. یعنی جن ها در زمین 2000 سال پیش زندگی کردند. بعد از 2000 سال آدم علیه السلام به زمین فرامد. یعنی جن ها در روی زمین زندگی کردند، گناهکاری کردند در روی زمین و بر آنها الله متعال در بعضی روایت ها است که ملائکه ها را روان کرد و ملائکه ها با آنها جنگیدن و آنها را شکست دادن و به طرف بحرها یعنی روان کردن و به طرف بحرها و کوهها رانده شدند و در اطراف همون بحرها و کوهها زندگی میکردند. پیش از این که الله متعال آدم را خلق کند با ملائک سخنرانی داشت الله متعال. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. و با یاد بیاور هنگامی که پروردگارت به فرشتگان گفت من در زمین جانشین قرار خواهم داد. گفتند آیا کسی را در آن قرار میدهی که در آن فساد و خونریزی میکند؟ ما تسبیح و حمد تو را به جا می آوریم و تو را تقدیس میکنیم. پروردگار فرمود یقینا من میدانم آنچه را که شما نمیدانید. یعنی الله متعال آدم را، انسان را و جن را برای عبادت آفرید و برای امتحان کند که کدامی از آنها فرمان بردار می شود و کدامی از آنها سرکشی می کند. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعنی جن و آدم را فقط برای عبادت الله متعال خلق کرد. لیبلوکم ایکم احسن عملا، تا اینکه امتحان کند، تا اینکه ببیند کدامی از این مخلوقات فرمان بردار می شود و کدامی از آنها سرکشی می کند و طغیان می کند. و یگانه مخلوقی که پیشرفت می کند و یعنی عقلش توانایی دارد انسان است. جن عقلی بزرگ ندارد. ابن القیم الجوزی رحمه الله می گوید با عقل ترین جن عقلش مثل کودک 10 ساله است. وقتی الله متعال خواست آدم علیه السلام را خلق کند با یکی از ملائکه ها امر کرد که از زمین خاک بیاورد. از چی نمود زمین در زمین خاک است، سرخ سیاه است، از همه آنها یک قبضه کند و خاک بیاورد و آدم علیه السلام را یعنی از همون خاک آفرید. از خاکی که هر قسم هر رنگ است خاک را لای کردن و الله متعال آدم علیه السلام را شکل داد. برای همین نسل آدم علیه السلام که ما فرزندای آدم علیه السلام هستیم در بین ما سیاه است، سرخ است، سفید است، زرد است، هر قسمی که گویی هست. همین از چی نمود خاکی که بود از همونها فرزندان آدم علیه السلام رنگ و برنگ خلق شدن و زندگی میکنند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قال یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بیدی
ای ابلیس چی چیز مانع تو شد از آنی که برای آنچه من با دو دست خود آفریدم چرا تو سجده نمی کنی؟ چی مانع شد که تو سجده نمی کنی؟ وقتی که آدم علیه السلام را آفرید آن را گذاشت، یعنی جسد آدم علیه السلام لای بود، اکنون روح نداشت، زنده نبود، آن را تا مدتی گذاشت تا اینکه این جسد خشک شد، سیاه شد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. خلق الانسان من صلصال کالفخار، انسان را از گل خشکیده چون سفال آفرید. چطوری که پیشتر گفته بودم روز جمعه الله متعال آدم علیه السلام را شکل داد، روز جمعه بعد از عصر. درباره چگونه بودن آدم علیه السلام حدیثی از در کتاب امام بخاری، الله متعال آدم علیه السلام را 60 بازو خلق کرد. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که الله متعال آدم علیه السلام را 60 بازو خلق کرد. این بعضی علما میگویند که 60 بازو یعنی 37 متر، یعنی درازی قد و قامتش 37 متر بود تقریبا، و بعضی میگویند 35 33. خب به هر حال 37 یا 35 فرقی ندارد، بسیار هم بزرگ بود. پهمیش 7 بازو بود، یعنی تقریبا 5-6 متر گویم که پهمی آدم علیه السلام. وقتی الله متعال آدم را آفرید او برای چند زمانی یعنی گذاشته شد، جسدی آدم علیه السلام برای چند وقت در همین خیلی گذاشته بود، بی روح بود در جسدش، اکنون روح نبود. و ابلیس لعنه الله به نزد آدم علیه السلام گذر میکرد و در تعجب بود. ابن عباس رضی الله عنه میگوید وقتی الله متعال آدم علیه السلام را با دستانش آفرید و گذاشت به روح بود، اکنون ابلیس آمده در گرد آدم دور میزد، یعنی حرکت میکرد، نگاه میکرد و با پایش میزد آدم علیه السلام را. یعنی بسیار از همون وقت حقد داشت، بدی داشت. جسد آدم علیه السلام خشک بود، آواز یعنی میبرامد. یعنی فکر کنید که یک کوزه یا یک چیزی که یک ظرفی که از لای سوخته می شود و خشک می شود، وقتی که آن را یعنی میزنید یا که با دست میزنید آواز میبرارد، مثلا هم خیلی آواز میبرارد. جسد آدم علیه السلام هم همین طور آواز میبرارد. و ابلیس میگفت برای چی مقصدی خلق شده ای؟ یعنی آدم علیه السلام رو میگفت، اکنون روح نداشت ولی میگفت برای چی مقصدی خلق شده ای؟ و میگویند از دهان آدم علیه السلام میدر آمد و از پایانش میبر آمد. و به ملائک میگفت از این نترسید، اگر من را بر این برتری دهد الله متعال من این را هلاک میکنم، و اگر این یعنی این آدم بر من برتری داشته باشد، یعنی الله متعال او را بر من برتری دهد، هرگز او را اطاعت نخواهم کرد. از همینجا ابلیس دشمنی خود را شروع کرده بود. اکنون آدم روح نداشت، ابلیس دشمنی خود را با آدم علیه السلام شروع کرد. الله متعال آدم علیه السلام را روح داد. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند وقتی روح در سر آدم علیه السلام در آمد اخسه زد. ملائک گفتند بگو الحمدلله. پس آدم علیه السلام گفت الحمدلله. ملائک گفتند رحمک ربی، پروردگارم، یعنی که پروردگار تو را رحمت کند، در حفظ خود نگهبان باشد. یعنی روح در آمد در جسد آدم علیه السلام، یعنی رحمت بر او نازل شد. وقتی در چشمانش یعنی روح در چشمان آدم علیه السلام رسید، میوه های جنت را دید
و در دهشت بود از منظره زیبای جنت. وقتی روح در شکمش رسید گرسنه شد، گرسنگی را حس کرد آدم علیه السلام و خواست بخیزد و چیزی بخورد، ولی اکنون روح در پاهایش نبود، سراسیمه شد. برای همین الله متعال فرمودن خلق الانسان من عجل، انسان را از شتاب آفریده ایم، از سراسیمگی. انسان همه وقت سراسیمه است. و همین طور الله متعال آدم علیه السلام را خلق کرد و او را روح داد و او آدم علیه السلام در جنت زندگی میکرد. اکنون حوا علیه السلام آفریده نشده بود و آدم علیه السلام تنها در جنت بود.